ریاست کارهای داخلی شهر دوشنبه روز 27 مارس به رادیو آزادی گفتند که کبیر کبیروف تا انجام تفتیشات در بازداشتگاه وزارت عدلیه تاجیکستان تا 2 ماه دیگر باقی میماند. ریاست کارهای داخلی شهر دوشنبه میگوید که سبب اصلی این صدمه با سرعت بلند حرکت کردن ماشین و بعد از آن برخوردن به دیوار و به سیمچوب راه مرکزی شهر دوشنبه بوده است. حادثه در مرکز دوشنبه در نزدیکی بینای پارلمان تاجیکستان رخ داد. نسبت به کبیر کبیروف به اتهام ویران کردن قاعده حرکت در راه که باعث مرگ شد پرونده جنایی بازگردیده است. برای این جنایت از 5 تا 10 سال محرومیت از آزادی پیش بینی شده است. طبری مقامات کارهای داخلی گفتند تشخیص ابتدایی طبی دادگاهی معلوم کرد است که کبیر کبیروف هنگام صدمه در حالت مستی نبود. قبلا گفته میشد که او در حالت سرخوشی به صدمه دچار شده است. بعضی از منابع میگویند احتمال دارد در فرصت نزدیک کبیر کبیروف به خاطر خلل نیفتادن به جریان تفتیشات به سیزا برده شود. منابع میگویند در آنجا امکان ادامه تبابت او وجود دارد. کبیر کبیروف 19 ساله دانشجوی سال یکم فاکولته مناسبت‌های بین المللی دانشگاه ملی تاجیکستان است. نزدیکان هلاک شده ها و خانواده کبیروف هنوز در مورد حادثه چیزی نگفتند. در شبکه‌های اجتماعی بسیاری از کاربران و قربانیان حادثه به نیکی یاد کرده و گفتند که حادثه تصادف بود. در 2 سال اخیر در تاجیکستان بر اثر صدمه‌های نقلیاتی بیش از 700 نفر جان باخته و بیش از 2300 تن دیگر مجروح شدند. سالهای اخیر چندی از صدمه‌ها با اشتراک فرزندان مقامداران تاجیک و افراد شناخته کشور رخ داده است. پرسر و صداترین آن صدمه رسول امان الله پسر امان الله حکومت الله رهبر پیشین اداره رای آهنی تاجیکستان در سال 2013 بود. در پی این صدمه 3 نفر جان باختند. در سال 2016 در نتیجه صدمه فراموش سعیدوف پسر معاون نخست وزیر تاجیکستان دولت علی سعید 2 نفر جان باختند.